ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار 24. پادشاهی فریدون و نامه فرستادن به گرشاسب. همان سال ضحاک را روزگار، دیژم گشت و شد سال عمرش 1000. بیامد فریدون به شاهنشهی، وزان مار فش کرد گیتی تهی. سرش را به گرزی کی کوفت خورد، ببستش به کوهی دوامند برد. چو در برج شاهین شد از هوش مهر، نشست او به شاهی سری ماهی مهر. به آرایش مهرگان جشن ساخت، به شاهی سری چرخ مه برفراخت. بدین جشن وی آتش آراست است، همایین این جشن از او خواست است. نشستنگه آمول گزید از جهان، به هر کشور انگیخت کاراگهان. فرستاد مر کاوه را کینه‌خواه، به خاور زمین با درفش و سپاه. که راند بدان مرز فرمان او، دلی هر کس آرد به پیمان او. دیگر نامه ساخت زی سیستان، به نزد سپهدار گیتی ستان. نخستین از سخن یاد دادار کرد، که از اون نیست هست او پدیدار کرد. بدو پایدار است هر دو جهان، زیدیدار او نیست چیز نهان. تن و جان و روز و شب و چیز و جای، زمین اختر و چرخ و هر دو سرای. چکون کفته شد بود به چوب و چون، هنوزش نپیوسته با کاف نون. بدین جانور خیل چندین هزار، رساند همه روزی از روزگار. نه از دادن روزی آیدش رنج، نه چند بدهد بکاهدش گنج. دیگر گفت که این نامه دلفروز، فرستاده آمد به هرموز دروز. ز فرخ فریدون شهی کامگار، گزینی کیان بنده کردگار. به گرشاسب کینجوی کشور کشای، جهان پهلوان گردی زاول خدای. یلی اژدها کوش به گرز و به تیر، سواری هژبر افکنی گردگیر. گزارنده خنجری سرفشان، فشاننده خونی گردن کشان. ستاننده تاج هنگام رزم، نشاننده شاه بر راهی بزم. زگامی سمندش ستوه رود نیل، بدامی کمندش سری ژنده پیل. بدان ای دلاور یلی پهلوان، که بادی هم از سال پشتی گوان. تو را مژده بادا که چرخی بلند، به ما کرد تاج شهی ارجمند. دل هر شه بسته کامی ماست، به هر مهر و منشور بر نامی ماست. کسی را سزد پادشاهی درست، که بر تن بود پادشه از نخست. خرد افسرش باشد و دادگاه، هوش و رای دستور و دانش سپاه. مرا این همه هست و از کردگار، شدم نیز با خسروان شهریار. چو ضحاک ناپاک دل شاه بود، جهان را بداندیش و بدخواه بود. ز بهرش به پیکار هر مرز و بوم، به هم برزدی خاور و هند و روم. چی با اژدها و چی با دیو و شیر، زمانه نگشتی ز پیکار سیر. مرا داد یزدان کنون فر و برز، از او بیستدم تاج شاهی به گرز. بریدم پی تخمه اژدها، جهان گشت از جادویی ها رها. تو از جان و از دیده بیشی مرا، هم از گوهری پاک خویشی مرا. به تو دارم امید از آن بیشتر، که بر کام ما بستی داری کمر.
تو دانی که از دین و آیین و راه، چی فرمانی یزدان چی فرمانی شاه. شنیدم که شد را می راید زمان، رسیده است نوامد یکی میهمان. از جان فزونتر همی داریش، نریمان جنگی همی خوانیش. درخت است کو شادی آرد همی، و از او میوه فرهنگ بارد همی. مه نو برآمد ز چرخ و مهی، که دارد فزونی و فر و بهی. به یزدان چنین دارم امید و کام، که این ماه نو را ببینم تمام. چون نامه بخواندی سبک برگزین، به ایواند خیرگاه و بر تخت زین. مزن جوز بر عهدم برآرای کار، بیا و نریمان یل را بیار. بنو زور و دل ده سپاهی مرا، بیارای بر چرخ گاهی مرا. کی باید تو را شد همه سوی چین، کی کاوه شد از سوی خاور زمین. نوندی شتابنده خنجار جوی، چنان شد که بادش ندریافت پوی. همه ره همه راند و کوه می برید، به یک هفته نزدی سپهبد رسید. سپهدار کشور چون نامه بخواند، بران نامه زر و گوهر برفشاند. نریمان بشد شاد و گفتا ممول، همه کارهای دیگر بر بشول. مکن بر دری بندگی بند سوس، که فرمان شاه این رسید از نخوست. گزین کرد هم در زمان پهلوان، 12,000 از دلاور گوان. ز گنج آنچه بایست بربست بار، ز هر هدیه ها گوناگون 100,000. سپه سوی فرخ فریدون کشید، خبر چون به شاهی همایون رسید. مهین طبل و بالا و پیلان و ساز، فرستاد بر سروران پیش باز. نشست از بری کوشک دیده براه، به دیدار گرشاسپ و زاول سپاه. جهان دید پر سرکش و زابلی، به کف گرز با خنجری کابلی. سه اسپه هم از زیر خفتان کین، برافکنده بر گستوانهای چین. چو دریا دمان لشکر فوج فوج، درو هر سوار یک تنج موج. به هر موج اندر نهان یک نهنگ، ز شمشیر دندانش از خیشک چنگ. همه نیزه داران و گردن فراز، نشان بسته بر نیزه موی دراز. به چاچی کمان و به سوغدی زیره، کمندی یلی کرده به زین گره. سنانها به ابر اندر افراشته، ز چرخی برین نعره بگذاشته. سپهبد به خفتان و رومی کلاه، زبرش اژدهافش درفشی سیاه. به زیر اندرش ژنده پیل چو عاج، همه پیلبانانش با طوق و تاج. نریمان یل پیشش اندر سوار، به گردش پیاده سران بی شمار. چو زی کوشک آمد شه از تخت خویش، پذیره شدش زود 10 گام پیش. گرفتش به بر برد از افراز تخت، ببوسید روی و بپرسید سخت. نریمان فرخنده را داد جا، نشاندش بری خویش بر زیرگاه. چو شد گفتنی گفته خوان خواستند، بخوردند و بزم بیاراستند. شد ایوان چو خرم یکی بوستان، در آن بوستان گل رخی دوستان. بلورین پیاله ز می لاله شد، زبر دود عود از بری ژاله شد. قنینه گریست از می لعل فام، بنالید نای و بخندید جام. شهنشاه با تخت رامش نمای، ز دو سوش دو شیر زرین به پای. همه تافت از تخت زان تاج تاب، ز بر برج شیر از سپهر آفتاب. ستایشگری فر و اورنگ او، گه جنگ ساز و گه بزلگو. مگر شاس پس شاه فرمان روا، چرا گفت دیر آمدی نزد ما. چون این داد پاسخ که پیری و درد، در آرد 200 گونه آهو به مرد. کوه سیم را شفشفه زر کند، سمن خیری و سر چنبر کند. جهان کام و شادی ز من دور کرد،
چو مشکم هم از ساده کافور کرد. خمیده شدم پشت و قدی دراز، سیاه موی شد چرمه آمد فراز. به جنگ آمد و هرچی آید به جنگ، سیله از من استش سراسر به چنگ. رخ زردم اینکش زرین سپر، کمان پشت و سیمین زره موی سر. زی سستی و پیری فتادین درنگ، شهنشاه ندارد دل از بند تنگ. بدو گفت نوشاهی روشن روان، کی پیری ولیکن به از 100 جوان. کنون رای دارم در این انجمن، که لخت زی زورت نمایی به من. چون این داد پاسخ که از گشت هور، نمانده است از 10 یکی بیش زور. ولیکن کنون چون دیدم نیاز، به فر شه آمد جوانیم باز. بگفتی سبک پایه تخت شاه، گرفت و بپیچید بر جایگاه. 2 تا کردش آسان بر یک زور سخت، که نه چهره گشتش نه جنبید تخت. بدو گفت شاه ای یلی پیل زور، که چشمی بداندیشی تو باد کور. چونانی هنوز از دل و زور و رای، که امیدی ما از تو آید بجای. بگفتین و از جای یازید پیش، بدان تا نماید بدو زور خیش. همان پایه بگرفت و برتافت زود، چونان باز کردش که از آغاز بود. زی زورش بماندند گردان شگیفت، برو هر کسی آفرین برگرفت. از آن پس برامیش سپردند گوش، به جام دمادم کشیدند نوش. چه بر هوش و دل باده چیری گرفت، سران را سر از بزم سیری گرفت. برفتند ز ایوان فرخنده کی، چه سرمست تنها چه با رود و می. همی بود 1 هفته تا با سپاه، سپهبد شد آسوده از رنج راه. سری هفته شاه خواند و بنشاستش، سزا خلعت و باره آراستش. زره دادش و ترگ زرین خیش، همان خنجر و جوشن کین خیش. سراپرده خسروی زر بفت، کشید از زیگرد اندرش باره 7. و بالا و پهنا و پرده سرای، زبر 1 ستون سایبانی به پای. 40 رش ستونی وی از زر زرد، همان سایبان دیبه لاجورد. همان اژدها فش درفش دیگر، سرش مایه زرین با دور و گوهر. به اندازه شمشیر و خفتان چنگ، همان خیرگه و خیمه رنگ رنگ. پری روی ریدک 1000 از چگیل، ستاره 100 و طبل و زرین 40. 160 بالای زرین ستام، چوپیل از سپیدی چوکوهی رخام. 3 جام 7 از گوهرهای گنج، زی دینار بدره 40 بار گنج. سزای نریمان یل همچونین، بس هدیه ها داد و کرد آفرین. یکی شیر پیکر درفش بنفش، بدادش هم از زر گلافی درفش. بفرمود تا او بود پیش رو، سپهبدش خوانند و سالاری نو. گزیر کرد 50,000 از سوار، پیاده دیگر نامور 40,000. ز پیلان جنگی 160 نیز، سپاهی چو بر موج دریای نیل. سراسر جهان پهلوان را سپرد، بدو گفت که لشکر آرای گرد. ز جیحون گذر کن میاسای هیچ، سپه برکش و رزمی توران بسیج. برو تا بدان مرز از آن روی آب، که از او بر نخورشد نخست آفتاب. به لشکر بپیمای توران زمین، 30 تن باژی خاقان و فرغوری چین. هر آنکو بتابد ز فرمان پند، بدین بارگاه آر گردند به بند. به فرمان بری هر کی بندد میان، ممان کش به 1 موی باشد زیان. چنان ران سپه را کجا بگذرد، و بیداد کشتی کسی نسپرد. نه بر بیگناه بد رسانند نیز، نه از بیگزندان ستانند چیز. به هر جای پشت بدادار کن، از او ترس و دل با خرد یاد کن. مبادا به دل رای زفتی جفت، که هرگز نباید سپهدار زفت. بود زفت هر جا سرافکنده است،
دلش خسته همواره کوتاه دست. برادی دل زوفت را تاب نیست، دل زوفت سنگ است کش آب نیست. زینا استواران مجوی منی، چو یابی بزرگی میاور منی. بترس از نهان رشک و از کینور، به گفتاری هر کس دل از راه مبر. گمانها همه راست مشمر ز دور، که بس ماند از دور شیون بسور. بز این هاریان رنج من مای هیچ، به هر کار در داد و خوبی پسیج. ز سوگند و پیمان نگر نگذری، گهی داوری راهی کژ نسپری. چو چیره شوی خون دشمن مریز، مکن خیره با زیر دستان ستیز. بدو داد منشور شاهان همه، که باشند پیشش به فرمان همه. رفتن گرشاسپ با نریمان به توران. به فرخترین فال گیتی فروز، سپه راند از آمول شهی نیم روز. سوی شیرخانه به شادی و کام، که خانی ورا بلخی بامی بنام. به کلیف شد از بلخ گاهی بهار، و از آن جایگه کرد جیهون گذار. همه ماوران نهر تا مرز چین، شمردندی آنگه توران زمین. از آمو و زم تا به چاچ و ختن، ز شینگان و ختلان شهان تن به تن. ز نزل و علف هر کجا یافتند، ببردند و با هدیه بشتافتند. بدانگه سمرقند کنده بینود، زمینش بجوز خاک خورده بینود. سپهبد همی راند تا شهر چاچ، ز گردش بزرگانی با تخت و تاج. ده دید خوش دل بدو رام کرد، ستاره زد آنجا و آرام کرد. برآسود یک هفته و بود شاد، به دل دادی نخچیر و شادی بیداد. میانی ده اندر دیژه بود کهون، کس آغاز آن را ندانست و بون. برآمد یکی بومهن نیم شب، تو گفتی زمین دارد از لرزه تب. یکی گوشه دیژ نگون سار شد، 40 دیگی رویین پدیدار شد. همه دیگ ها سر گرفته بگیل، چو دیدند پرزر بودان هر 40. به هر یک درون خرمن زریناب، درخشنده چون اختر و آفتاب. سپهدار برداشت پاک آنچه بود، بران ده بس نیکویی ها فزود. از آنجا سپه راند و بشتافت تفت، به شادی به شهری سپنجاب رفت. بدان مرز هرچه از بزرگان بودند، دیگر کارداران و دهقان بودند. ستایش کنان پاک رفتند پیش، هم از ساخته هدیه زندازه بیش. سپه برد از آن مرز و شد شاد و چیر، بسی کوه پیش آمدش سرد سیر. همه کان گوهر بود دلی سنگ و خاک، ز زر و مس و آهن و سیمی پاک. یکی خانه بر کوه از خار سنگ، بر افزار غار رهش تار و تنگ. ز نوشاد ایران خانه ها پر بخار، که بردندی از وی به هر شهریار. از آن سیم و زر لشکر و پیلوان، ببردند چندان که بودشان توان. سپهبد کجا شد همی مژده داد، ز فرخ فریدونی با فر و داد. که بیستد ز ضحاک شاهنشهی، جهان شد ز بیداد و از بد تهی. ز شادی رخ دهر شاداب کرد، گذر بر سری آب شاداب کرد. چو از رود بگذشت بفکند رخت،
جهان پر گل و سبزه دید و درخت. میانی گل و سوسن و مرغزار، روان چشمه آب بیش از 1000. ز گل دشت طاووسی رنگین شده، از ابر آسمان پشت شاهین شده. با آواز بلبل کشاده دهن، دریده گل از بانگی او پیرهن. لبی چشمه ها بر شخنشار و ماغ، زده صف سمانه همه دشت و راغ. پر از مرغ و پر از گل و سرخ و زرد، زناژ و زبید و هم از روز گرد. سراینده سار و چواکو زی سرو، چمان در چمنها کلنگ و تذرو. پرا کرده با موشدون سنگخوار، خروشان به هم شارک و لاله‌سار. ز هر سو رمی آهو رنگ غرم، ز دلها دمی گول زداینده گرم. همانجا بنخچیر با باز و یوز، ببود هفته شاد و گیتی فروز. بزرگان آن مرز از اندازه بیش، شدندش ز هر مرز با نوز پیش. صفت رود. و از آن جای با بزم و شادی و رود، همی رفت تا نزد ایلاق رود. یکی رود کز سیم گفتی مگر، ببسته است گردون زمین را کمر. به دیدار که موج و دریا نشیب، به تک چرخ کردار و طوفان نهیب. چو باد از شتاب و چو آتش ز جوش، چو مار از شکنج و چو شیر از خروش. یکی اژدها نیلگون پیکرش، ابر باختر دوم به خاور سرش. خروشش زیتون در تک از برق تیز، نهیبش زی مرگ و دم از رستخیز. همه دوم خم و همه دل شکن، همه روی شبرو همه تن دهن. گه داشت جوش از دل بیهوشان، گه از ناف و گیسوی خوبان نشان. ز پهناش ماهی به ماه آمدی، هم از بون به یک ساله راه آمدی. برنگ آیینه بود زدوده زی سنگ، ولیکن چو سوهان همی سود سنگ. ز باران گه درع پرچین شدی، گه از باد چون جوشنی کین شدی. هم از سیمی کان گفتی اندر جهان، گدازید و آمد برون از نهان. دیگر 100,000 از گوهردار تیغ، ز پیش و پسی هور همی تاخت میغ. گمان بردی از سهم آن ژرف رود، که آمد مجرد ز گردون فرود. ز هر سو به اندازه در وی بجوش، بتانی پرندی به بر حله پوش. یکی کورته هر یک بپوشیده تنگ، همه چشمه چشمه بنفشه برنگ. زده دامنی کورته چاک از برون، کشاده برو سینه سیمگون. چو جنگی سپاه فزون از شمار، زره پوش و جوشن ورو ترگ دار. سپه بد به نیک اختر و هور و ما، به آزار بگذشت از او با سپاه. گذر کرد از آن سوی خیرگاهیان، به تاتار زد خیمه ناگاهیان. بر آن مرز حاقان یغور شاه بود، که تاجی بزرگیش بر ماه بود. ز گردان کینجوی 300,000، سپه داشت شایسته کارزار. بود از لشکرش خیره چرخی برین، نغنجید گنجش بر روی زمین. چو از شهر رفتی برون گاه گاه، به چوگان و گوی به نخچیرگاه. بودی 100,000 سرانی سترگ، ترازنده گردش سپاه بزرگ. هزارانش بالا به پیش اندرون،
به برگستوان و زیره گونگون. 10,000 از میهمانی سرای، ز گوهر کمرشان زیده با قبای. پیاده به 3 گرد حاقان پرست، سپرور همه با کمانها به دست. منادی ز هر سو یک چرب گوی، خروشنده تا کیست فریاد جوی. ستم دیده هر کامدی دادخواه، بدو نیک برداشتندی به شاه. بدادی سبوک داد و بینواختی، وز اندازه بر پایگه ساختی. بودش کوش که سر کشیده به ما، که پیرامنش بود 1 میل راه. برو 31 در همه زرنگار، که دادی به هر در 1 روز بار. چون این تا رسیدی سری مه فراز، کشادی 1 در به هر روز باز. بود از پیش هر در 1 تازه باغ، پر از گونگون گول چو روشن چراغ. رهی کوشک 1 سر زی ساده رخام، زمین مرمر و کنگوره عود خام. بگرد اندرش کاخ و گلشن چهیل، زی زر و ز گوهر نه از آب و گیل. 200 گنبد از صندلی سرخ عود، ستاده به زرین و سیمین عمود. میانش 2 ایوان برافراخته، سری برجشان تاج مه ساخته. همی طاقی هر یک چو پری تذرو، ز بس رنگ یاقوت رخشان چو پرو. به 1 روی دوکانی از زریناب، عقیقش همه بوم و دوری خوشاب. برو خیرگه کرده صدرش به پای، سرش برگذشته ز کاخی سرای. همه چوبی او زر و گوهر نگار، نمد خز و دیبای چینی ایزار. چو جشن بزرگ آمدی گاه گاه، در آن خیمه آراستی بارگاه. به شهرش نه برف و نه باران بودی، جز اندک نمی که از بهاران بودی. چه زربفت چین داشتی جام شاه، ز دیبا دیگر مهترانی سپاه. بودی جامه کرباس درویش را، دیگر پرنیان هر کم و بیش را. بدان مرز بودند شاهان بسی، ولیکن نبود یاری حاقان کسی. اما سال بدخواهی ضحاک بود، که ضحاک خون ریزی ناپاک بود. همی گفت ای کاش که کس شهان، ربودی کسی زو شهی ناگهان. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 24